الان دیگه اینجا یه هتله. اگه همبرگر خرچنگی میخوای باید اتاقم اجاره کنی و سفارش اتاق بدهی، فهمیدی؟ خب باشه، یه همبرگر خرچنگی و یه اتاق با پنیر. راستی میتونم با همبرگر خرچنگی پنیر بخورم؟ بطری تو 10 قدم اون طرفتر زندگی میکنی. آخه واسه چی میخوای بیای توی هتل بمونی؟ خب منم بعضی وقتا به آرامش احتیاج دارم. ولش کن، دفتر ثبت و امضا کن. میخوای ازم امتحان بگیری؟ من هیچی نخوندم. بطری گریه نکن، تو فقط باید اسمتو بنویسی. اوه باشه. چرا داری تقلب بگولی ها؟ نگاه نکن. بعد چی بود؟ نه تموم شد. دستت درد نکنه. اینم کلید. یکی باید چمدونامو بیاره. چطوری با خودت چمدون آوردی؟ تو تازه فهمیدی اینجا هتله. مگه اینجا هتله؟